خودشه، هیچکی با من حرف باشه مامان جان، بیا خوب صحبت کنیم. آها اینطوری با ترحم. میلا یه زن شوهر داره با بچه کوچی، عروس اونالاست. اونال ها میلایو باش. اونجا رو هم خیلی قشنگ و شیک مرتب کردین، خیلی ممنونم. ولی خب من یه مدت دیگه اونجا باشم برام بهتر. لابد اونجا یه کاری میکنی، دستتو میخونم، خیالت راحت باشه. بهشون گفتم تو دادگاه شهادت میدم. آمر راجع به این حرف زدیم. مسبب بازداشت فکر کن منم.